سلام علیکم، من سپهر ارشادی هستم. اینجا استودیوی پیسی ماد تیویه. امروز هم یه ویدیو معرفی محصول دیگه داریم. با هم دیگه اینترو رو ببینیم بیاین. خب خیلیاتون بعد از ویدیو معرفی موسای گلوریوس گفتید که کاش یه نگاهی هم به کیبورداش بندازید. کیبورداش پیچیده است، بیربون داره، پری بیلت داره، ما سر در نمیاریم چجوریه. ما هم یه تماس کوچولو با برای بچهای گروه مهندسین تخت جمشید گرفتیم که توضیح کننده محصولات گلوریوس تو ایران هستن. 2 تا نمونه کیبورد برای ما فرستادن، بذار بیارمشون. این هم از کیبورد هایی که برای ما اومده. کیبورد های گلوریوس، مدل های پری بیلتشون، یه مدل تنکیلس فرستادن و یه مدل فول سایز فرستادن. قرار امروز خیلی سریع و جمع جور به این 2 تا کیبورد یه نگاهی بندازیم. اول از همه بریم سراغ مدل تنکیلسشون، جعبش رو یک نگاهی بندازیم. طراحی بسته‌بندی برند گلوریوس GMMK گلوریوس ماژولار مکانیکال کیبورد مدل تنکیلس هستش. یه نگاهی به این سمت جعبه که بندازیم، نوشته شده که فول ماژولاره. بچه در مورد این کیبورد ها شما میتونید سویچ، کیکپ و قسمت زیرش هم که در واقع بیربون هست رو تغییر بدید. بادیش از جنس آلومینیومه و RGB بکلیت هست. یه نگاهی هم به این زیر بندازیم، مدلش نوشته شده پری بیلت سفارش US 87 تا کلید داره و تنکیلس با کابل رابط USB 2 وصل میشه، ولی یه سورپرایز ویژن توش داره که بیشتر توضیح میدم. کلیدهاش گیترون قهوه‌ای رنگ. گیترون یکی دیگه از شرکتایی که سویچ کیبورد میسازه، مثل MX یا مثل ریزر که خودش سویچ میسازه. گیترون هم یکی از اون شرکتاییه که سویچ کیبورد میسازه. سویچاش ریمووبله، کیکپاش ریمووبله، سیمش ریمووبله و داخل بسته‌بندیش هم یه سری آیتم اکسسوری قرار داده شده. کارت گارانتی گروه مهندسین تخت جمشید رو داریم و بریم سر اصل مطلب. من این بسته‌بندی رو بازش بکنم. خیلی حس قشنگیه باز کردن یه بسته‌بندی خوشگل و جذاب که طراحی شده برامون. این رنگ نارنجی رنگی که توی محصولات گلوریوس هست رو من خیلی خیلی دوست دارم. یه سری داکیومنتیشن اینجاست، یه برچسب خوشگل اینجاست که لوگو گلوریوس روش کار شده، در واقع سمبل گلوریوس. اینجا هم ما یک کارت داریم که سایتشون رو تبلیغ میکنه و سوشال مدیاشون رو تبلیغ میکنه که برید توی این سوشال مدیا رو ببینید. اینجا دوباره یه داکیومنتیشن دیگه داریم که یه سری از محصولاتشون رو اینجا عکسش رو آورده و نوشته که ما این محصولات رو داریم. یه دفترچه راهنما داریم که حالا مودهای تغییر رنگ و کلیدهای شورتکات RGBش رو این تو توضیح داده و کلیدهای مربوط به مولتی مدیا که چجوری ازشون استفاده بکنید و یه راهنمای کوچولو برای درآوردن کیکپ ها و خود سویچ ها. این کاغذ بازی ها رو که بذاریم کنار، میرسیم به اصل جنس. این کیبورد خوشگل رو من در بیارم، فعلا بذارم کنار، قند تو دلتون آب بکنم. این پشت هم سیم اتصال رو داریم و 2 تا بسته دیگه. این بسته بندی رو هم من ببندم و بذارم کنار تا با هم دیگه بریم سراغ اصل ماجرا. شما اینجا بشین. خب خود کیبورد داخل یه لایه از این فوم های سفید رنگ هستش. یه لایه تلق محافظ برامون قرار داده شده این رو. از اینا من وقتی که یه ذره سن و سالم کمتر بود، موقعی که از کیبورد استفاده نمی‌کردم، همینو می‌ذاشتم رو خود کیبورد که گرد و خاک لاش نره. و خود کیبورد یه طراحی فوق‌العاده و مینیمال داره، خیلی ساده است، هیچ نوشته اضافه‌ای نداره، هیچ دکمه اضافه‌ای در ظاهر دیده نمیشه روی کیبورد. رنگ مشکی مات رو ما یک دست می‌بینیم، بدنه‌ای که از جنس آلومینیوم ساخته شده. وزن کیبورد وزن نسبتاً سنگینی هست برای یک کیبورد تنکیلس. ما به هیچ وجه توی بادی این کیبورد فلکس و خم شدن رو نداریم. طراحیش رو خیلی دوست دارم و مخصوصاً این دکمه اسند قرمز رنگ که گوشه کیبورد اومده.
یک سری فانکشن های ثانویه مثل کلیدهای مولتی مدیا، کلید باز کردن براوزر و کلیدهای مربوط به کنترل RGBش روی کیبورد با رنگ سفید رنگ چاپ شدن. سیمی که برای کیبورد قرار داده شده، این کیبورد سیمیه بچه‌ها، ولی سیمی که براش قرار داده شده قابلیت جدا کردن داره، از نوع بافته شده و دارای روکش هست، خیلی جنسش محکم به نظر میرسه. و اما سورپرایز جذابش اینه که تایپ سیه. ممنونم ازتون، بالاخره یک نفر کیبوردش رو تو سال 2020 2021 با تایپ سی داد. تا الان هر چی دیده بودیم میکرو یو اس بی بود و این خیلی تغییر خوشایندیه توی کیبورد گلوریوس که با تایپ سی میبینیمش ما اینجا. اما چند تا اکسسوری بامزه این توه که به همون بهونه میخوام راجع به یه سری از فیچرهای این دستگاه هم صحبت کنم براتون. دو تا کیکپ داریم، یکیش با لوگوی خود گلوریوس و یه دونه کیکپ هم برای جایگزین کردن این دکمه قرمز رنگ. این دکمه قرمز انقدر برای من جذابه که امکان نداره تغییرش بدم و لوگوی گلوریوس رو شما میتونید جای ویندوز کی بندازید و ازش استفاده بکنید. یه نگاهی به پشت کیبورد که بندازیم، یه دونه ابزار برای درآوردن کیکپ برامون قرار داده شده و خیلی جذابه که جای این رو پشت خود کیبورد گذاشته. خیلی از موقع‌ها کیبوردهایی که با کیکپ ریموور عرضه می‌شدن من معمولاً این ابزار رو گم می‌کردم. اینکه خود کیبورد جای مناسبی برای قرار گرفتنش داره برای من خیلی جذابه. 4 تا رابر فیت داریم یا قسمت‌های لاستیکی داریم که جلوگیری بکنه از سر خوردن کیبورد. 2 تا پایه داریم که فقط توی یه ارتفاع دیگه تنظیم میشن و شما میتونید یه ذره حالت شیب به کیبورد بدید و راحت‌تر ازش استفاده بکنید. سیستم‌های منحصر به فرد گیمینگ و رندرینگ. بتل باکس. این ابزار درآوردن کیکپ ها رو من بیارم کنار. خب یکی از این کلیدها رو من با این ابزار خارج بکنم براتون. زیر کیکپ ها سویچ قهوه‌ای رنگ گیترون رو میبینیم، خیلی شباهت زیادی داره با سویچ قهوه‌ای رنگ MX. از اونجایی که هم تکتایل هم سر و صدای اضافه نداره، خیلی خیلی منو یاد سویچ قهوه‌ای رنگ MX میندازه. گیترون هم یکی از اون برندهاییه که فوق‌العاده سویچ‌های با کیفیتی تولید میکنه. بدن روش یه فینیش مشکی مات وجود داره و جنس آلومینیومیش موقعی که دست میزنیم داد میزنه کیفیت. برخلاف حالا چیزی که توی موزهای گلوریوس بود و تو نگاه اول اون کارکردشون رو نشون نمیدادن، به محض اینکه به این کیبورد نگاه میکنیم میفهمیم که با یک کیبورد خوش ساخت و با کیفیت طرفیم. این دکمه رو من همچنان بیرون نگه دارم و اما ابزار دوم که برای ما قرار داده شده، خب اما این ابزار فلزی که برای درآوردن سویچ ساخته شده. بچه‌ها تمام کیبوردهای مکانیکی تقریبا این روزا کیکپ هاشون رو میشه جدا کرد، ولی در مورد همشون نمیشه اینو گفت که قابلیت جدا کردن سویچ رو به کار برمیدن. شما میتونید این سویچ های گیترون قهوه‌ای رنگ رو جدا بکنید و از هر سویچ MX و گیترون میتونید برای این اتصال استفاده بکنید. این سویچ ها تو رنگ بندی های مختلف فروخته میشه توسط خود گلوریوس و توی گروه مهندسین تخت جمشید هم میارن کلیدهاشو و سویچ‌هاش رو میتونید جدا سفارش بدید. یه نکته بامزه دیگه بگم، این کیبوردها ورژن پری بیلت بودن، یعنی شما وقتی تهیه میکنید کیکپش و سویچ‌هاش روش هست، منتها شما میتونید این ورژن رو جداگونه هم خریداری بکنید، یعنی بدنه رو جدا بخرید، سویچ‌ها رو خودتون جدا بخرید و کیکپ رو از نوعی که دلتون میخواد تهیه بکنید. تو سایت خود گلوریوس من یه ذره شیطونی کردم دیشب، میتونید برید کیبوردتون رو که دارید سفارش میدید نوع بادی رو انتخاب کنید، نوع سویچ رو انتخاب بکنید، نوع کیکپ رو انتخاب بکنید با هر رنگ بندی و جنسی که خودتون میخواید. ورژنی که دست ما اومده دابل اینجکتد، یعنی تزریق دوگانه داره و جنسش ABS و توش علامت ها و حروف یه جورایی هک شدن و نور از توشون عبور میکنه و نورش رو ما میبینیم. توی بسته‌بندی کالا 2 تا چیز دیگه هم میبینیم. برامون یه جورایی از این رابرها و از این لاستیک‌های زیر کیبورد اضافه گذاشته. شما هم میتونید به عنوان یدکی نگهش دارید، موقعی که گم شد یا کنده شد یا خراب شده استفاده بکنید. هم میتونید این لاستیک‌های کوچیک‌تر رو
با نسخه بزرگترش جایگزین بکنید اگر استکاک بیشتری نیاز دارید. اگر همچنان سر میخوره از رو میزتون میتونید اینا رو تغییر بدید به اون چیزی که دوست دارید، یا میتونید حتی جایی بچسبونید و استکاک رو بیشتر بکنید. فعلا بیایید ما این کیبورد تنکیلس خدافظی کنیم، برادر بزرگترش رو بیاریم اونم آنباکس بکنیم، بعد هر دو رو متصل بکنیم و در مورد نورپردازی و عملکردشون بیشتر صحبت کنیم. 3 و 2 و 1. ولا این یکی ظاهر شد. بریم سراغ این یکی کیبورد. باز پشتش رو یه نگاهی بندازیم برای بعضی از مشخصاتش. باز پریبیلت، از گیترون قهوه‌ای استفاده میکنه، سویچ ها در میان، کیکپ ها در میان، اما سیمش این دفعه جدا نمیشه. 104 تا کلید داریم و کیبورد فول سایز، ABS تزریق دوگانه است جنس کیکپ ها و بقیه ماجرا. بریم ما هم دیگه بسته‌بندی رو باز بکنیم. اون جاهایی که تکراری هست رو سعی میکنیم سریع ازش بگذریم. بازم این کاغذ بازی ها رو داریم، کاغذ بازی ها رو بذاریم کنار و خود کیبورد رو من در بیارم بذارم اینجا. بله، بک های اکسسوری ایشون رو هم بذاریم اینجا و بریم سر وقت اصل ماجرا. باز همون فوم سفید رنگ نازک رو داریم که میذاریمش کنار. سیم محصول این دفعه متصل شده هست، همون تلق محافظ رو داریم و همون زبان طراحی ساده، آلومینیوم مشکی مات، کلیدهای مشکی مات، همون سادگی و همون دکمه قرمز دوست داشتنی و دکمه های مدیا و دکمه هایی که فانکشن ثانویه دارن به صورت سفید رنگ و چاپی هستن. یه نگاهی به زیر این کیبورد هم بندازیم. اینجا هم یه کیکپ ریموور تول داریم که دیگه درش نمیارم. 2 تا پایه داریم که توی یک ارتفاع مشخص تنظیم میشن. مسیر کیبل منیجمنت رو داریم اینجا و میتونیم سیممون را از هر جهتی که دوست داشتیم عبور بدیم، از وسط، چپ یا راست، و پایه های لاستیکی چیزی تغییر نکرده اینجا، فقط سایز کیبورد بزرگتر شده. اما اینجا که یه نگاهی به کیبورد بخوایم بندازیم، سویچ ها همون سویچ قهوه‌ای رنگ هستن، بازم قابلیت جدا شدن دارن، همون ویژگی‌ها رو دارن، تکتایلن و صدا ندارن و فقط قسمت نامبر بهشون اضافه شده. سیممون به صورت یک تکه هست، همون جنس بافته شده خیلی خوب رو داره. در پوش سیممون خیلی جذابه که به سیم به USB مون متصل، گم نمیشه، جدا نمیشه. هر موقع هم که احتیاج نداشتید میتونید راحت برگردونید سر جاش. USB 2 هست اتصالمون و صدای کلیدها. این صدا بچه صدای واقعی خود خوردن کلید به ته مسیرشه. در واقع سویچ کلیکی نیست، سویچ صدای اضافه نداره. خود دکمه ها که به ته مسیر میرسن برخورد دارن و صداشون میاد. یه 10-15 ثانیه به صداشون گوش بدیم. چطور بود؟ شما باید نظر بدید. من این صدا رو به صدای سویچ های کلیکی ترجیح میدم. بریم با هم دیگه 2 تا کیبورد هم وصل کنیم به کامپیوتر من، ببینیم نورپردازیشون چجوریه و عملکردشون موقع تایپ کردن و بازی کردن چجوریه. 3 و 2 و 1. جفتشون اومدن روی میز، اینو وصل کردم، انقدر خوشگل روشن شد این لعنتی، دلم نیومد این یکی رو وصل کنم، گفتم با هم دیگه وصلش میکنیم که شما هم ببینید. این سیمش، این هم روشن شدنش، چه افکتی. خیلی کیف کردم با این افکته، خیلی کیف کردم. یعنی این ولکام لایت ماشینای خیلی گرون قیمت خیلی چسبید بهم. حالا من این همه میگم RGB دوست ندارم ولی بدجوری چسبید. خب کیبوردها هر دوشون فرقی نداره، یه دکمه FN دارن و یه سری فانکشن. شما میتونید اینجا مود رنگ پردازی و نور پردازیشون رو عوض بکنید. یه نکته باحال دیگه بگم، توی نرم افزار گلوریوس که من داشتم ور میرفتم و کنجکاوی میکردم، شما میتونید دکمه ماکرو هم تعریف کنید، یعنی با استفاده از FN به اضافه یکی از کلیدها دکمه ماکرو تعریف کنید برای بازیاتون. شدت نور رو میتونید کم و زیاد بکنید، جهت نور، افکت نور، از کلیدهای مولتی مدیا میتونید استفاده بکنید. اینجا بحث درگیری شد دوباره رنگ سر رنگ سویچ ها، صداشون و کیفیتشون. من خیلی خودم این سویچ رو دوست دارم. بچه‌ها میگن که با MX براون یه کوچولو تفاوت داره. آره یه کوچولو متفاوته، ولی من این رو به MX براون
ترجیح میدم حقیقتش. بین این دوتا داداش، برادر تنکیلس و برادر فول سایز، که الان که داریم صحبت میکنیم 5,800,000 تومان و 5,600,000 تومان قیمتشون هست. با وجود اینکه فول سایزه 10 تا دکمه 15 تا دکمه بیشتر داره و قیمتش فقط 200,000 تومان بیشتره، ولی من ترجیح میدم که ورژن تنکیلس روی میزم باشه. خیلی طراحی مینیمال و خوشگلی داره، مخصوصا اگر رنگش رو سفید یه دست بزنیم یا افکت‌های رینبو استفاده بکنیم. من عاشق این دکمه قرمز رنگ شدم. کار خودشونو کردن. طراحی گلوریوس خیلی خوب میدونن برای گیمرها چی بسازن و همین دکمه کیکپ قرمز رنگ کوچولو کار خودش رو میکنه و یه حس گیمری و در این حال مینیمال خیلی قشنگ به مخاطبش منتقل میکنه. در کل اگر بخوام بگم جزء کیبوردهای خوب بازار هستن. با این قیمت یه ذره سمت کیبوردهای گرونتر هستن، ولی در مقایسه با کیبوردهای گرونتر از خودشون هم حرف برای زدن دارن. سویچشون رو دوست دارم، گیترون قهوه‌ای رنگ رو، کلیدی که تکتایله و خیلی صدا نداره. گلوریوس یه سری برای کیبورداش از همون اورینگا داره که قدیما توی کیبورد استار وارز نشونتون دادم و میتونستید بذارید و صدا رو از اینی هم که هست کمتر بکنید. گلوریوس از این اورینگ ها توی سایتش داره، اما حقیقتش نمیدونم که توی ایران این اورینگ ها موجوده یا نه. به هر حال اگر طرفدار کمتر کردن صدای کیبورد هستید میتونید از اون اورینگ ها هم استفاده بکنید زیر کیکپاتون برای اینکه صدا به حداقلش برسه. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردید، مرسی که انرژی میدید. طول این هفته گذشته فوق‌العاده هوای ما رو داشتید با لایکاتون، کامنتاتون، نظراتی که دادید، انرژی که به ما دادید و کمکی که کردید برای اینکه کانتنتمون بهتر بشه. قول میدم همه این نظراتتون رو دارم میخونم، همه رو به گوش جان میشنوم و دوست دارم که ویدیوها هر روز کیفیتش بهتر بشه و باب میلتون بشه. این ویدیو رو هم دارید از اینستاگرام میبینید، ولی خوشحال میشیم که توی کانال یوتیوبمون هم یه نگاهی به این ویدیو بندازید برای حمایت کردن از ما. تا یه ویدیو دیگه، خدا یار و نگهدارتون.